من اول باید یک سوال راجع به خامنه‌ای بکنم، چیزی که کمتر کسی توی ایران میدونه غیر از دور و برای خودش و غیر از زن رفسنجانی و شاید فاطمه هاشمی و اون فائزم بدونند، ولی این یه چیزی است که تا حالا کسی نگفته و بعد من چون راجع به این بحث و تحقیقات کردم قبلش، این خواهم گفت براتون تو خامنه‌ای رو، اونایی که اون تتمه که موندن بشناسن که سر یارو جیلی و سر چه اسمش، اینم کلا گذاشت، خالی بفهم کلا گذاشت، آمد این جیلی رو تشیر کرد فرستاد جلو فلان بند بساط. البته بهتون بگم شاید جیلی 200-300 جا تو این چند سال به جای خامنه‌ای امضا کرده، فروخته، به ثمن بخس فروخته، حراج کرده که پول دست خامنه‌ای باشه بهش بده. به خودش مستقیم پول نقد می‌گرفت به دست خامنه‌ای تحویل میداد، ولی اصلا نفتی که مثلا $60 بفروشه، $30 $20 هر چقدر تونسته فروخته. شک نکنید در این قصه، چون به خامنه‌ای قبل از اینکه مسافرت بره می‌خواست سفر جای بره، به سفیر اون کشور اطمینان میداد با فیلم که این هر چی امضا کنه من قبول میکنم، در جنم باشه. مهم مرجعیه که دیگه مرجعیه غیر از این نیست. قالیباف خب میدونه همه اموال خامنه‌ای دستشه، در این شک نکنید شما، همه اموالش دستشه و فکر میکنه به اونجا میرسه که بتونه از این اموال استفاده کنه. زی خیال باطل که همین روزا تو کشور اتفاقی خواهد افتاد و من صحبت خواهم کرد. اما بحث خامنه‌ای، اونه که من از نزدیک میشم میدونم، من چند سالی وقتم بگذاشتم سر تحقیقات از دو جنسی ها، از فاعل مفعول ها، از کسایی که روابط جنسی با پسرها لذت میبرند و بیشتر اینا هم توی دنیا، توی هند هستن، تو مالزی هستن، تو سنگاپور هستن و مقدار اندونزی، مقدار تایلند، یک مقدار هم تو فیلیپین هستن. تیپ خامنه‌ای من اولین بار که دیدمش از نزدیک سال 1356 یا اوایل 57 حضور ذهن ندارم، توی مشهد دیدگاه لشکر، از اون در دیدگاه لشکر بیاد تو روبروی اونجا حدود 400-500 جلوتر دادگاه نظامی بود. رئیس دادگاه نظامی سرهنگ علی اصغر طباطبایی بود، سیدم بود. که ما کار ارتش انجام میدادم، از پست مسیح کار میگرفتم، کارش انجام میدادم که آخرین کارم هم توی ارتش فروشگاه ارتش مشهد بود که مردم آتش زدن. یه ماشین آریا یا شاهینی که اینا بود اومد و دیدم یه آخوند خیلی شیکی پیاده شد و عصا دستش بود، پیپ گوشه لبش بود، از اون پیپای خوشبو و یه عطر خیلی خوبم زده بود. گفتم چه عجب، ما یه آخوند اینجوری هم دیدیم که همین سید علی خامنه‌ای بود. بعداً من فهمیدم این عطر زدنش و این پیپ دست گرفتنش و این چیزا دنبال مشتری گشتنش هست، تیپ میزنه برای این کارها. من اون موقع نمی‌دونستم، عقلم یه اصلا نمی‌رسید فکرش رو نمی‌کردم یه آخوند اینجوری بخواد باشه، ولی خب بعداً گفتن نه، این اصلا ذاتش همین است، کارا رو میکنه، تور میزنه از با عطرش و با این توتونه چی بلکتی چک دیگه حتما. خب رفت پیش جناب سنگ طباطبایی و من نگاهش می‌کردم همینجوری. بعد جناب سنگ گفت باز سید علی باز چیکار کرد، چی گفتی؟ گفت والا چیزی گفت بگو پاگون اعلیحضرت من منظوری نداشتم، برو. هم دم در دادگاه وارد شدن، گفت با پاگون اعلیحضرت من نظر نداشتم. گفت خب باشه برو. این رفت. من راجع سید علی خامنه‌ای اینا رو اصلا به یک در میلیارد فکر نمی‌کردم این همچین آدمی باشه از نظر چیزی. اینا که به اصطلاح مفعول هستند بستگی به سنی دارن که به این کار قرار میگیرن. این که میخوام در تاریخ بماند، چون که بهتون میگم یه یقین دارم، میدونم اطلاعاتم کافی است که گفتم اون پسر مثلا بچه‌هاش همه از متنفر است، این قصه است. اینا وقتی که توی حوزه جایی هستن مفعول واقع میشن، اگه در این سنی باشن که مثلا نزدیک به بلوغشون باشه، کیف میکنه، لذت میبرن از این کار، رابطی برقرار میشه. و بعد بعضی از این افراد هستن که فقط دوست دارن بالای سر طرف بیارن و برشون برن، ولی بعضی نباش بازی هم میکنند. خوب دقت کنید، این بازی کردن، اصلا اینو بگم این قوم این روش کاری که هست در خیلی از کشورهای دنیا هست، خیلی از کشورهای دنیا هست، زیاد میشه. از افغانستان بگیرید، یه قومشون تو ایران هستن تا کانادا هستن. اونایی که وقتی که طرف با کاری باشه ورم میرن بازی هم میکنن، همزمانی که اون طرف انزال میشه اونم انزال میشه، لذت وافری میبرن از این قصه، اینا لذت زیادی میبرن. بعد اینا وقتی که ازدواج میکنن میخوان کاری بکنن با همسرشون، یاد اون لذت میفتن، خاصی یه جوری به هر زبونی از همسرشون راضی میکنه یه نفر بیاد با این کاری بکنه
همزمان که این بتونه این کار انجام بده و دیگه میدونم خب چی به تا آخرش. خامنه‌ای از این گروه هست و با هر کسی که با این می‌خواست کاری انجام بده باید این کار باش بازی می‌کرد که این اتفاقاش بیفته، همزمان دوتایشون انزال بشوند و لذتشو ببره. این دیگه در خامنه‌ای بود. من اون اوایل که اینا سر کار بودم و امام جمعه بود 2-3 مرتبه دیدم این ابا خواره حرف میزنه، کاش کلیپاشو گیر بیارم. تو چون این ابا خواره حرف میزنه این، ولی فکر دیگه خوش ابا خواره، نمیدونستم از این سبب ابا خواره است. رفسنجانی هم رازی اینو میدونست چون باش همخونه بود، زن رفسنجانی هم میدونست، ولی تمام فلاکت و بدبختی و اینها رو زن خود خامنه‌ای کشید. شما حساب کن همزمان دو تا مرد تو خونه باشن، این کارو بکنه اونم این کارو بکنه که بشه یک مثلا بچه درستی کار کرد. و امیدوارم زن خامنه‌ای اینا رو بنویسه جایی یا یک بار افشا کنه. زن رفسنجانی میتونه این کارو بکنه، توانش داره، آدم قدرتمندیه، نمیدونم فوت کرده خبر ندارم، ولی اگه باشه این کارو باید بکنه تا این تحکماش، این دستوراش، این ارداش ببخشید توفش صورت خودش. هرچند که توی انتخابات خیلی اعتماد از این کارا شد. یک آدم بی حیا، بی شرف، کسی که مردی رو بیاره به زنش همزمان با خودش بیاره که این کار با این بکنه با زنش بکنه، این دیگه هیچی نداره. البته اینا بهتون بگم یه قوم دیگه هستن توی از کشورهای همسایه، این قوم کارشون اینه وقتی از این کار لذت میبرند، از این کار لذت حاضرن کسی بیاد خونهشون، دوستان دیگه اونا الفن میدونه، بیارن خونهشون با زن جوانش بخوابه، با دختر جوانش بخوابه که با اینم یک کاری انجام بده. اینا هم هستن، البته خیلی زیاد نیست ولی هستن، در جریان باشید. خامنه‌ای از این نوعش هست که گفتم بهتون، اینه که بچهای خامنه‌ای رو فهمیدن، بعداً بزرگتر که شدن فهمیدن، مخصوصا مجتبی از خامنه‌ای متنفره، حالش به هم میخوره، ولی خب دیگه هست دیگه، جوری هم رفتار میکنه که اصلا هیچ اتفاقی نیفتاده. سن اینا که میره بالا، هر کس با اینا کاری انجام نمیده به چند دلیل که یکیش بوی بدی است که چی میگن خلاصه عفونتایی که هست و این حرفا، و اینا باید کلی کار بکنن تا یه نفر قبول کنه با اینا مثلا پول میگیرن. بعضی اصلا تو خیابون راه میرن دستشون گوسفند هست، این هست اون هست، خیلی هستن و این کل رهبر از این تشکیل شده. از هیچ توقعی دارید غیر از بی‌حیا و بی‌شرمی؟ کسی که به زن و بچه‌ش رحم نمیکنه به من شما رحم میکنه؟ 100 سال.